سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. دیدید بعضیا سن ظاهریشون از سن واقعیشون بیشتره؟ من یه بیماری داشتم، یه خانومی که وقتی وارد شد حدود 60-65 ساله به نظر می رسید، اما وقتی پرونده‌شو دیدم 50 ساله بود. برعکسش هم هست دیگه، بعضیا دلزنده‌اند، خیلی سرحال‌تر از سن واقعیشون هستند. مثلا یه خبر شوکه کننده‌ای چند وقت پیش هممون شنیدیم که رونالدو بازیکن معروف فوتبال در 39 سالگی سن بیولوژیک 25 ساله داره، یعنی 14 سال جوان‌تر از سن شناسنامه‌ایش. خب این علتش چیه؟ به دلیل اینکه سیستم قلبی عروقی جوونی داره، قلب و عروق سالمی داره. شاید شما هم دوست داشته باشید بدونید که خب چطوری میشه قلبمون رو جوون نگه داریم و عوامل پیر شدن قلبمون چیا هست. ببینید، در تمام بدن ما عروق وجود داره، مخصوصا سرخ رگ. سرخ رگ خون اکسیژن دار و مواد غذایی رو به تمام اعضای بدن، تک تک سلول های بدن میرسونه. حالا اگر این سیستم سرخ رگی خیلی خوب عمل بکنه، تنگی نداشته باشه، سفتی نداشته باشه، سرعت جریان خون درش درست باشه، میتونه این اکسیژن و مواد معدنی و مواد غذایی رو به موقع و به خوبی به تمام سلول ها برسونه. در نتیجه یک عضو قوی و سالمی ما داریم. وقتی تمام اعضای ما خوب کار بکنه، اعضای بدن سالم باشه، کلاً بدن سالمی داریم، بدن جوونی داریم و طول عمر طولانی با سلامتی خواهیم داشت. حالا 8 تا فاکتور هستش که باعث پیری سیستم قلب و عروق میشه. اینا چیا هست؟ یکی فشار خون بالا، نذاریم فشارمون بالا بره، یا اینکه اگر بالا هست حتما خوب کنترلش بکنیم. یکی دیگه بیماری دیابت یا قند خون بالا هست، مخصوصا دیابت نوع 2 که به شدت به سیستم عروقی ما آسیب میزنه. اگه خوب کنترلش بکنیم از این آسیب جلوگیری میکنیم. مشکل بعدی چربی خون بالا هست که میاد توی این رگ‌های بدن رسوب میکنه و خون وقتی دیدید مثل ماشین توی جاده آسفالت خیلی سریعتر و روونتر از جاده خاکی میتونه حرکت بکنه، اما اگر رگ‌های ما رسوب چربی بگیره اینجور ناهموار میشه و خون راحت نمیتونه مسیر خودش رو تو رگ طی بکنه و خون رسانی به اعضای بدن مختل میشه. فاکتور دیگه که باعث پیری سیستم قلب و عروق میشه مصرف سیگار و دخانیات هست که باز میاد به دیواره عروق حمله میکنه، التهاب ایجاد میکنه، رسوب چربی میده و بیمار میکنه رگ رو. عوامل دیگه مثل رژیم غذایی نامناسب، غذایی که میخوریم توی سلامت بدن ما به شدت تاثیرگذار هست. حواسمون باشه که چی داریم میخوریم. غذاهای چرب، سرخ کرده، فراوری شده، شور و خیلی شیرین نباید بخوریم. بیشتر از میوه و سبزیجات و مغزیجات استفاده بکنیم. عامل دیگه کم تحرکی هست. اگر ما کم حرکت کنیم، ورزش نکنیم، خیلی خوب خون توی عروق ما جریان نداره و ضربان قلب وقتی با ورزش و تحرک بالا نره یواش یواش قلب پیر میشه. پس حواسمون باشه که تا میتونیم کمتر بشینیم و تا میتونیم بیشتر حرکت داشته باشیم و ورزش کنیم. فاکتور خطر دیگه مصرف سیگار و دخانیات هست. دود سیگار حاوی 7000 تا سم مختلف هست که باعث التهاب دیواره رگ‌ها میشه. این رگ‌ها یواش یواش خراب میشن، کلسترول بد بهشون میچسبه و مثل یک جاده خاکی که ماشین نمیتونه مثل جاده آسفالت به خوبی توش حرکت بکنه، سرعت خوبی نداره، خون هم داخل این عروقی که رسوب گرفته نمیتونه راحت حرکت بکنه و جریان خون مختل میشه. فاکتور خطرهای بعدی وزن بالا هست. اضافه وزن و چاقی خودش باعث پیر شدن عروق و قلب ما میشه. فاکتور بعدی تغذیه نامناسب هست. هر آنچه که ما میخوریم در سلامتی اعضای بدن ما نقش داره. اگر مواد غذایی سرخ شده، فراوری شده، شور یا شیرین استفاده بکنیم،
التهاب در بدنمون زیاد میشه و این مواد معمولاً چربی‌های اضافه بدن رو بیشتر میکنن و رسوب چربی داخل عروق رو هم افزایش میدن. حتی چربی دور قلب هم بیشتر رسوب میکنه و قلب ما پیرتر میشه. حالا یک روشی ما داریم که میتونیم با یک سری اطلاعاتی که از بیمارمون میگیریم میتونیم سن قلب و عروقش رو محاسبه بکنیم. همطور که تکنولوژی پیشرفت کرده و هوش مصنوعی به کمک ما اومده، ما هم در مطبمون برای محاسبه سن قلبی عروقی از هوش مصنوعی استفاده میکنیم تا دقت کارمون رو بیشتر بکنیم. یه سری اعداد رو ما ثبت میکنیم، مثلا قد و وزن بیمارمون رو، عدد قند خون، عدد کلسترول، تریگلیسیرید، عدد هموگلوبین ایوانسی که معدل قند 3 ماهه رو نشون میده، سابقه بیماری قلبی تو خانوادهش برامون مهمه، سابقه مصرف دارو برای کنترل دیابت، برای کنترل فشار خون. این اعداد و رقم ها رو وارد یک سری فرمول ها میکنیم و سن قلبی عروقی فرد رو در میاریم. حالا نکته جالبش اینه حتی میتونیم سن قلب رو با وجود این فاکتورهای خطر تا 10 سال دیگه هم پیش بینی کنیم. ما تمام تلاشمون اینه که ریسک 10 ساله بیمارمون رو تا اونجایی که میتونیم کم بکنیم. حالا با این روش میایم ریسک قلبیش رو حساب میکنیم، سن قلب رو حساب میکنیم و میبینیم که اگر سن قلبش پیرتر از سن شناسنامه‌اش باشه، میایم میبینیم علتش چی بوده، کدوم یک از این فاکتورهای خطر رو داره و میایم رو اونها کار میکنیم تا 10 سال دیگه یه قلب جوون تحویلش بدیم و عوامل پیر شدن قلب رو درش کنترل بکنیم. یادتون باشه که کار کردن و اصلاح فاکتورهای خطر در سلامت قلب و عروق یک کار دائم، مستمر و پیوسته هست. یعنی نمیشه الان بیایم این فاکتورها رو کنترل بکنیم، درست بکنیم، بعد چند ماه دیگه ولش کنیم. دید ما 10 سال هست و دوست داریم که تا 10 سال دیگه تمام این فاکتورها رو تا اونجایی که امکانش هست و میتونیم کنترل بکنیم. در ویدیوهای بعدی روش‌های کنترل این عوامل پیر شدن قلب و عروق رو بیشتر براتون توضیح میدم. اگر به سلامت و جوان موندن قلبتون علاقه دارید، زنگوله رو فعال بکنید، این ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب بکنید و ویدیو رو برای کسانی که سلامتی قلبشون براتون مهم هست بفرستید. سوالات خودتون رو هم تو کامنت ها از من بپرسید.